از اعماق فقر و نابرابری افسانه‌ای زاده شد. دیگو آرماندو مارادونا، جادوگری از سرزمین نقره که قلب هزاران نفر در سراسر دنیا رو تسخیر کرد. اما جادوی مارادونا فقط با توپ فوتبال در مستطیل سبز نبود، بلکه کلام و جملات آتشینش هم بود. به تاپ 10 طرفداری خوش اومدید. در این قسمت از تاپ 10 طرفداری میخوایم 10 نقل قول به یاد موندنی دیگو آرماندو مارادونا رو با هم مرور کنیم. 10. کاش عدالت بیشتری وجود داشت. در حالی که دنیا دیگو مارادونا رو به عنوان یکی از بزرگترین اساطیر تاریخ فوتبال میشناسه، در آمریکای لاتین از او به عنوان یک فعال سیاسی که برای دموکراسی مبارزه میکرد یاد میکنن. مارادونا که بارها تو حرفاش از واژه عدالت استفاده کرده، در توصیف فقر گفته فقر وحشتناکه، رنجاوره و من طعم تلخشو به خوبی چشیدم. آرزوی زیادی داری ولی تنها کاری که میتونی بکنی رویا پردازیه. کاش عدالت بیشتری وجود داشت. کاش ثروتمندا کمی از ثروت خودشون کم میکردن و به فقرا میدادن. 9. از آمریکا نفرت دارم. مارادونا که همه میدونن چپگرای سفت و سختی بود، علنا از رهبرایی مثل هوگو چاوز رئیس جمهور ونزوئلا و فیدل کاسترو رهبر سابق کوبا حمایت میکرد. سال 2007 بود که مارادونا توی برنامه زنده تلویزیونی که مجریش همون چاوز بود حرفای جنجالی علیه آمریکا زد. مارادونا وسط تشویقای حضار گفت از هر چیزی که از آمریکا میاد متنفرم، با تمام وجودم ازش متنفرم. 8. اون گل دست خدا بود. تقریبا هممون کم و بیش جریان دست خدای دیگو مارادونا رو میدونیم. عبارتی که مارادونای فقید برای توصیف یک گل که در 1/4 نهایی جام جهانی 1986 در بازی با انگلیس به ثمر رسوند استفاده کرد. همون توپی که مارادونا به کمک دستاش به درون دروازه پیتر شیلتون فرستاد و بعدها لقب گل قرن رو تصاحب کرد. در کنفرانس مطبوعاتی بعد بازی مارادونا به طعنه گفت قسمتی از این گل با سر مارادونا و قسمتی دیگر با دست خدا زده شد. 7. مردم ناپل آرژانتین رو تشویق کنن. توی کنفرانس مطبوعاتی قبل بازی ایتالیا و آرژانتین تو جام جهانی 1990 مارادونا در یکی از جنجالی ترین مصاحبه‌های زندگیش از مردم ناپل خواست ملی‌گراییشون رو کنار بذارن و از آرژانتین حمایت کنن. مارادونا خدای شهر ناپل که خوب میدونست جنوبی‌ها دل خوشی از ایتالیا و شمالی‌ها ندارن، روی آتیش اونا بنزین ریخت. من این واقعیت که حالا همه از ناپلیا میخوان ایتالیایی باشن و از تیم ملی خودشون حمایت کنن و دوست ندارم. ناپل همیشه از آرامش ایتالیا بی بهره بوده. این شهر اغلب از نژاد پرستی ناعادلانه زجر کشیده. 6. اعتیاد به من حسه قهرمانو میداد. میشه گفت نقطه سیاه کارنامه دیگو مارادونا اعتیاد اون به مواد مخدر بود. وقتی اولین بار در سال 1990 آثار استفاده از کوکائین در بدن دیگو پیدا شد، فیفا اون رو 15 ماه از حضور در مسابقات محروم کرد. مارادونا وقتی ازش حس مصرف کوکائین رو پرسیدن گفت اولش حالتو خیلی خوب میکنه، انگار قهرمان میشی، پس با خودت میگه کی اهمیت میده فردا چی میشه وقتی امروز قهرمان شدم. 5. رونالدو انگار شامپو تبلیغ میکنه. هر وقت بحث مقایسه کریستیانو رونالدو و لیونل مسی پیش می اومد، مارادونا صحبت‌های متفاوتی میکرد. اون بعضی وقتا هموطنش رو به CR7 ترجیح میداد و گاهی نیز رونالدو رو به دلیل قدرت بالاش در رهبری تیم بیشتر از مسی تحسین میکرد. مارادونا اما یه بار به شکل جالبی این دو ستاره رو مقایسه کرد و گفت مسی یه گل میزنه و خوشحالی میکنه، کریستیانو یه گل میزنه و جوری جسم میگیره انگار تو تبلیغ شامپوه. 4. فنخال یک شیطانه. وقتی لوئیس فنخال سرمربی منچستر یونایتد با بازیکنان زیادی به مشکل خورده که از اونها رادامل فالکائو بود، مارادونا فنخال رو مقصر افت فالکائو میدونست و در انتقاد از نیمکت نشینی‌های ستاره کلمبیایی گفت فنخال فرد جالبی نیست، اون بیشتر شبیه به یه شیطانه. 3. اگه پله بتوونه منم رانی بودم. از مارادونا و پله بالاتر از هر بازیکنی به عنوان دو نماد فوتبال در قرن 20 یاد میشه. دیگو مارادونا زیاد در مورد پله حرف زده. بارها به ملاقات او رفته و در برخی عقاید سیاسی با اسطوره برزیل اختلاف نظر داشته. وقتی مارادونا در البسن امارات سرمربیگری میکرد، در واکنش به صحبت پله که خودش رو به بتوون تشبیه کرده بود گفت اگه پله فکر میکنه بتوون فوتباله، من رانی بود، کیس ریچاردز و بونای فوتبالم، چون من بخش پرشور فوتبال بودم. 2.
اگر بمیرم باز هم میخوام دیگو مارادونا شوم. حدود 3 سال میگذره که دیگو مارادونا خدای ناپل و کاپیتان ابدی تیم ملی آرژانتین داره فانی رو ودا گفته. هر وقت صحبت از آسمانی شدن ال دیگو میشه، نقل قول معروف او درباره مرگ و زندگی دوباره ناخودآگاه به گوش میرسه. با تموم اتفاقایی که داخل و خارج از زمین رقم خورده، مارادونا آرزو میکنه که یه بار دیگه به عنوان مارادونا متولد بشه و داستان خودشو از نو بنویسه. اگر بمیرم بازم میخوام متولد شوم و دوباره فوتبالیست بشم. بازم میخوام دیگو آرماندو مارادونا بشم. 1. پاهام رو بریدم. مارادونا که قصد داشت در سال 1994 از فوتبال خداحافظی کنه، به اصرار سرمربی وقت آرژانتین آلفیو باسیله به تیم ملی برگشت تا به آلبی سلسته زخم خورده در جام جهانی کمک کنه. دیگو 34 ساله در بازی اول مقابل یونان درخشید و تماشاگرها رو به وجد آورد، اما بعد از پایان مسابقه دوم با نیجریه کابوس رو دوباره تجربه کرد. تست دوپینگ مارادونا مثبت اعلام شد و فیفا اون رو 2 سال محروم کرد. بعد این اتفاقات جنجالی مارادونا هر گونه استفاده از داروی غیر مجاز رو رد کرد و معتقد بود براش پاپوش دوختن. پاهام رو بریدن و نذاشتن از خودم دفاع کنم. من مواد مخدر مصرف نکردم. نمیدونم چه اتفاقی افتاده. قسم میخورم دوپینگ نکردم. اونا به حرفم توجه نمیکنه. امیدوارم از این قسمت از تاپ 10 طرفداری هم لذت برده باشید. حتما کانال یوتیوب طرفداری رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو هم بزنید تا آخرین ویدیو ما رو در جریانش باشید و هیچ کدوم از این ویدیوها رو از دست ندید. حتما نظراتتون رو برای ما کامنت کنید. این کامنت های شماست که کمک میکنه ما بهتر بشیم و مطابق میل شما برنامه بسازیم. تا یه تاپ 10 دیگه، خدا